چون موضوع از ما درباره نکات تربیتی کربلا هست. ما نکته اساسی که طرفش توجه نیاز داریم و مطلبی که ما باید دمنیز خود خو ایره بندازیم، این چیزی که مو ریزه جوان پیر زنها خواهرات تمام نیاز داره، او یکی عمق ولایت علی علیه السلام را و عمق ولایت ابا عبدالله علیه السلام را در سرزمین کربلا ما باید درک کنیم. یعنی قدر ما در معرفت دیب کست دقیق کست بوریم که خدای نخواسته نشنه که در یک زمانی مو شما نسبت به ائمه اطهار علیهم السلام لاپروا شونیم. بعضی در منی سوشل میدیا انسان مینگرنه واقعا آدم تعجب مونه. همین نکته ما باید اینجی واضح کنم که خدا نخواسته ما شما هم از این چیزها کسته نباشیم. اگر ما مانند از این افرادهایی که ما مثال چی میزنم، اگر مانند از اینها ما بودیم دیگه بفهم که ما که از اون شخصی که محبت مونه به ابا عبدالله علیه السلام و تاریخ اشوار بیان مونه، ما که از اونها کسته کدام فرقی نداریم. نکته تربیتی کربلا یا نکات تربیتی کربلا معنیش است که مابین از ما این بارها ما تاکید کردم از من سروران عزیز، او یکی ما مابین و چینجینگ باید مابین و باید تغییر باید دایرکشن های فکری از ما، سمت های فکری از ما باید منش تغییرات باید مانند از او بزرگوار که خوب انسان خوب بوده در منی لبنان که در جرداق دخل ما نیستم شی که چندین کتاب و چندین شرح برای نهج البلاغه که استلیکایی مونه، عیسایی است مسیحی است. یکی عزیزانی من آدم یک فکری همینجی کنه که چندین کتاب برای مظلومیت امام علی علیه السلام تو لیکایی مونی، چندین کتاب تو برای عظمت و فضیلت امام علی علیه السلام از نگاه نهج البلاغه لیکایی نی و موږ که ما هر دفعه که نهج البلاغه رو مطالعه میکردم ما یک نو مطلب را کست طرف شی میمدم. و امیتر یکی از بزرگای اهل سنت ابن ابی الحدید معتزلی که ای هم بسیار کست کتاب شرحای بسیار خوب لیکایی در سلسله نهج البلاغه که بعضی از اهل سنت لایر میگه شیعه شده بوده. در زمان از ما که او روزم در خدمت شما یک نام گرفتم بسیار معروف و مشهور طاهر القادریه، بسیار مشهور که از دنیا رفته که پیرمرد بود که همیشه واقعا حق و حقیقت را از تاریخ اهل سنت بیان میکرد. مولوی انجینیر ساق بود داخل من، یک دونه پیر بود، یک دونه دیگه هم یک انجینیر پیدا شده که بعض اوقات میگنی که دونه سوشال میدیا بعضی ویدیو را که وایرال مونه ویدیو از نشر مونه مگه توخ کو اینی در گفته واه بسیار خوب طاهر القادری بسیار خوب گپ زده، فلان اهل سنت عالم شی بسیار خوب گپ زده. اینا خوب چیز است وایرال کنه انسان شیر کنه چیه. لیکن انسان ما همین یک بارها ما فکر مونم بارها ما توجه مونم در فکر مورم که همین آدم‌ها که تعریف اهل بیت را مونن، حتی او معروف دیگه که است زیاد مرفته نامشی همیشه من کنت مولا فهذا علی المولا را معنیش گفته دوست نیه، بسیار زبردست تعریف کرده تشریح کرده که امام علی علیه السلام من کنت مولا یعنی معنیش سرپرست. لیکن از من امین انسان توجه کنم موز نه یک سوال مونیم از این جوانهای شما سوال مونیم که شما اینا را شکر مونین بعض اوقات شما اینا را تشخیص مونین بد گپ نیه. لیکن امینا چرا بعضم امام علی علیه السلام را خلیفت بلا فصل قبول نمونه؟ انسانی که باید غدیر خم را توضیح بده، غدیر خم را بگه که ای عمده برای فضیلت و خلافت علی علیه السلام عمده و اهل سنت هم هسته قبول هم کنه، چرا توضیح هم بیده بسیار جانانش باید ممکنه بعض از شیعه ها که صحیح توضیح بیده تفسیر کنه. لیکن سوال ایه که چرا اینا خود مکتب اهل بیت علیه السلام را قبول نمونه؟ دو چیز است که در نظر از ما اینا قبول نمونه، یا یک ای که در عمق معرفت اهل بیت علیه السلام و عمق از من کنت مولا فهذا علی المولا یا واقع عاشورا اینا نرسیدن در عمقش، او تا که علماء از مو رسیده، او تا که پیشوایان از مو رسیده، او تا که مجتهدین و مراجع از مو رسیده در عمق از نرسیده، یا اینها به خاطر شهوات خو به خاطر شهوات نه که سکس و جنسی مسائل، نه به خاطر از هوا و هوس های خو به خاطر از که آل دمونی سوسایتی ما به عنوان یک عالم سنی کلان که است معروف شدم
اگر ما بایم ما از بر شیستو ما خدا چیکار میشم دم دستگاه گیر ما گرفته میشه پیسه ها گیر ما گرفته میشه گارد ها گیر ما گرفته میشه ما او دنیایی که او نامی که پیدا کردم از گیر ما گرفته میشه. لذا قبلا ها ما در خدمت گفته بودم یکی از علت های اصلی حادثه عاشورا که رونما شد اینمی بود که او زمان افراد قرآن ایرم و تبع شهوات خود پیروی میکردن، میگردن که نواسه رسول خدا هست، میگردن ای فرزند علی مرتضی هست، ای سردار جوانهای جنت و بهشت است. لیکن اینها آمدن در مقابل امام صداشتن یا رفتن صحنه خود دور کست بردن که اصلا مو ای واقع انگار نه انگار درو میگرنی تبع الشهوات. مو جوانها را ما از خاطر ای نکته اساسی در ذهن مماد که مو باید توجه کنیم مزانی من که اگر ما در مجلس ابا عبدالله علیه السلام میشنوم، اگر ما در مجالس ابا عبدالله علیه السلام میشنوم، اگر ما مورم برای ابا عبدالله علیه السلام گریه منم، گریه از ما گریه طاهر القادری خونیه، گریه از ما گریه انجینیر اسحاق خونی است، گریه از ما گریه اگو عالم سنی که بسیار جانانه از اهل بیت علیهم السلام دفاع مونه، محبت از ما مانند محبت از ناخونی است. وقتی که ما در منی قرآن میگرنی که اهدنا الصراط المستقیم ما را در صراط مستقیم قرار بدی و امام صادق علیه السلام میگه که نحن الصراط المستقیم، ما صراط مستقیم استی. پس طاهر القادری، انجینیر اسحاق و دیگر علمای زنا که اهل بیت علیهم السلام را قبول مونه، چرا شما نماینده از صراط مستقیم قرار نمیگیرین که شما حنبلی را قبول دارین، شما دیگه خلفا را قبول دارین، شما امام علی علیه السلام را قبول دارین. حتی واقعا جای تعجب است از من که شما معاویه را قبول دارین، معاویه را قبول دارن و امام حسین علیه السلام را قبول دارن، امام حسن علیه السلام را قبول دارن و معاویه لعنت الله علیه هم قبول دارن، خلفای بنی عباس را قبول دارن، خلفای بنی امیه را قبول دارن، ساتچی ولا اهل بیت علیه السلام را قبول دارن. یگو اهل سنت کی مایا یگو گبی درباره ازاداری کی میزنه، یگو نکته توهین آمیز کی میزنه. امزی اهل سنت برادران از مو علماشی که بسیار خوب چیزه مایا از اهل بیت دفاع مونه، لیکن این دفاع برای اجتماع شاید صحیح باشه، لیکن برای شخصی است که اهل بیت علیه السلام را دفاع مونی تو چرا نمدید از این که امام علی را خلیفه بلا فصل قبول کنی؟ تو چرا کست بعد از امام علی علیه السلام امام حسن را خلیفه مسلمین قبول نمونی؟ بعد از امام حسن چرا تو امام حسین را کست خلیفه مسلمین قبول نمونی؟ حتی 12 امام یزمو دمنی کتاب های شما من تاریخ شما عمده بیان شده، شما چرا قبول نمونی نزانی من؟ و جای تعجب می یک نکته برای شما نو بگم اگر شنیده باشین، تاریخ شیعه، تاریخ تشیع تا امروز را که مو تاریخ میخوانی 80 سے 90% تاریخ شیعه دمنی کتابای اهل سنت گرفته شده، از کتابای اهل سنت گرفته شده و این حقانیت از مو را بیان مونه که مو از کتاب خیر خو یعنی خلاف مکتب خو مو از اونجا در فضیلت امام حسین علیه السلام گرفته، فضیلت اهل بیت را گرفته، حتی نام 12 امامم دمنی کتابهای از ناکست آمده و حتی روایت بسیار صریح بیان شده که اول علی علیه السلام خلیفه است، دویم امام حسن، سه امام حسین و آخر شیمایه در امام زمان علیه السلام. انسان واقعا حیران ممنه که وقتی امام علی علیه السلام در جنگ جمل روبروی از او قرار میگیره، تو میگی که امام علی علیه السلام ده حق بود او ده حق نیست، لیکن بعضم که امام علی را در خلافت خلیفه مسلمین قبول نمونی. نکته اساسی که شما باید بگیری و ای علما را باید بگیره او که باید صراط مستقیم اهل بیت قرار بگیریم، باید صراط مستقیم خاندان اهل بیت قرار بگیریم. امام حسین صراط مستقیم است، امام زمان صراط مستقیم است. من برادران من که ما امام حسین مانند یک هندو هم امام حسین علیه السلام را تعریف شیمونه، گاندی هم امام حسین علیه السلام را تعریف شی کده، بسیاری از غیر اقوام ها، بسیاری از غیر مذاهب ها، عیسائی، مسیحی، یهودی تمام اونا هم یک بلگمدن امام حسین علیه السلام را تعریف شی کده. به عنوان یک مرد، به عنوان از اینکه اینها پرچمدار اقدار انسانی و ویلیوز بوده، اونها هم دن ایره پرچار شی کدن و ایره تعریف کدن، تمجید کدن، لیکن بعضم نمدن دمزو صراط مستقیم کی قرار بگیره.
خدای نخواسته نشنه زنی من برادرانی من که ما شما در مجلس امام حسین قرار بگیریم و او نکات تربیتی ابا عبدالله علیه السلام که او گفته و او کردار چی در عاشورا نشون داده او را ما شما نگریم.